ویشینگ یا فیشینگ به نظرتون تفاوتی با هم دارن؟ اگر فرق دارن کدومشون میتونه توی حمله موفق تر باشه؟ توی این برنامه میخوایم به این سوالا جواب بدیم، پس تا آخر برنامه با من همراه باشید. دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال گارد ویژه. با این قسمتی در خدمتتون هستم. قبل از هر چیز اعلام بکنم که من زیر این ماسک واقعا خفه نمیشم، خیلی اوکیه. خیلی سوال میپرسین توی تلگرام و اینستاگرام که شده یه جورایی دغدغه اصلیتون که این ماسک اذیتت میکنه یا نه. به خدا نه. این از نکته اول. دو تا نکته دیگه هم هست که الان بهتون میگم. ما روند رشد کانالمون خیلی سریعه خدا رو شکر، و اگر این روند ادامه پیدا بکنه و به تعداد سابسکرایبر 3000 تا برسیم، الان نشون میدم که چقدر هستیم. من یه ویدیویی گرفتم که یک چند ثانیه، حدوداً 10-15 ثانیه ازش رو ببینیم، برگردیم. زد تا راه و حفر جلوم، باز به خونواده زدم قفل. کم ریسک عرابه های آتش ونجلیس، همه فکر میکنن تا ابد پیش. آره، این ویدیو تو دورانی بود که کرونا بود و من رفته بودم پاریس و یک ویدیو ضبط کردم. اگه 3000 تا بشه من این ویدیو رو در کانال تلگراممون حتما پخشش میکنم و اینم بهتون بگم که یک جورایی میشه گفت حرف دلم رو توی این ویدیو گفتم. خیلی ویدیوی ساده یه، چون اصلا من کارم تولید محتوای نه امنیتی هست نه موزیک ویدیو. یه کار دلی انجام دادم، بعد یه مقدارم از صورتم مشخصه. اگر دوست دارین که منو بدون ماسک ببینید این ویدیو رو میتونید نگاه کنید، ولی بعد از اینکه 3000 تا شدیم. کجا پخش میشه؟ تو تلگرام. پس حتما همین الان کانال تلگراممون رو واردش بشین، جوین بزنید تا اینکه این ویدیو رو از دست ندین. فانه، یه ذره حال و هواتون میتونه عوض بشه و سوژه خندتون جور بشه. مورد دومی که میخواستم بهتون بگم اینه که ما هفته آینده یک برنامه نفوذی داریم. برنامه نفوذی یعنی که قرار یک چیزی رو بهتون یاد بدیم که بتونید وارد هر کامپیوتری بشید. البته این برای زمانیه که شما با کامپیوترتون مشکل داشته باشین، ولی خب میشه ازش استفاده سو هم کرد. به خاطر همین برنامه هفته بعدمون هم از دست ندین. برای این کار کانال رو سابسکرایب بکنید، چون میبینم که هنوز خیلیاتون سابسکرایب نکردید. سریعا انجام بدین. بدون معطلی بریم سراغ بحث ویشینگ و فیشینگ. خب بیاین اول از یک تعریف شروع بکنیم که حمله ویشینگ چی هست اصلا. ببینید الان کلاهبرداری داره در قسمت‌های خیلی زیاد، در هر جایی که شما فکرشو بکنین اتفاق میفته. در ایمیل، پیام‌های متنی، در تلفن‌ها، در هر جایی که شما فکرشو بکنین ممکنه که کلاهبرداری صورت بگیره. یک کلاهبرداری فیشینگ مبتنی بر صدا که از طریق تلفن صورت میگیره بهش میگن ویشینگ. اون وی اولش برای وایسه. پس کلاهبرداری تلفنی رو از این بعد بهش میگیم ویشینگ. ویشینگ یا فیشینگ صوتی، این خیلی مهمه ها. فیشینگ صوتی رو بهش میگن ویشینگ. توی نمونه سوالای امتحانی این خیلی حتما در مورد سوال در میاد و شما باید یادتون باشه که فیشینگ صوتی منظورشون ویشینگه. موقعی اتفاق میفته که وقتی شما دارین یک تلفنی رو جواب میدین، طرف خودشو جای یک سازمان مهم، یک شخص مهم جا میزنه، جلب میکنه و در اون موقع است که طرف میتونه اعتماد شما رو جلب بکنه. برای چه کاری؟ برای اینکه بتونه ازتون اطلاعات به دست بیاره. از چه طریقی؟ از طریق مهندسی اجتماعی. کلاهبرداران ویشینگ معمولاً میان یک شماره محلی یا یک شماره دولتی رو جلب میکنن که خیلی هم راحته. از طریق نرم افزارا ممکنه که این اتفاق بیفته. قدیم که ما آیدی کالر داشتیم شماره ها میافتاد، این خیلی برای هکرها خوب بود. چرا؟ چون وقتی که جلب میکردن یه شرکتی رو، یک شماره یا یک لیست تلفنی رو، شما دیگه نمیتونستین پیگیری بکنید که کسی که به من زنگ زده کیه. این یه نکته. و قسمت بعدی اینه که میتونست با اون شماره اعتماد شما رو جلب بکنه و اینطوری بود که میومد به شما میگفتش که مثلا شماره تلفنتون فلانه، ایمیلتون فلانه و هر چیز دیگه که سوال میکرد و شما خیلی راحت جواب میدادین، اصلا شک نمیکردین، چون آیدی کالر به شما نشون میداد که این از طریق یک سازمان و یک ارگان یا حتی یک پشتیبان کامپیوتر مهمه. کی میخواست بفهمه که این پشتیبان کامپیوتر نیست و از اون طریق
چقدر از شماها اطلاعات میتونستن به دست بیارن یا شاید هم تا الان به دست آورده باشن. مثل شبکه که هر کسی که کامپیوتر داشته باشه در معرض هک قرار میگیره، ویشینگ هم همینه. هر کدوم از ماهایی که تلفن داریم شامل این حمله میشیم، یعنی توی این دسته حملات قرار میگیریم و اصلا هیچ راهی هم نداره از اینکه شما بخواید فرار بکنید. حتما تا الان تو زندگیتون پیش اومده که بارها این تلفن‌های بی ربط هرز به شما زنگ زدن و شروع کردن یک مکالمه رو با شما برقرار کردن. معمولا از صدای خانم استفاده میکنن، چون که طبق تحقیقات معلوم میشه که اکثر آدم‌ها، مردها و خانم‌ها، این قابلیت رو دارن که وقتی یک صدای خانم رو میشنون راحت تر بهش اعتماد میکنن، اطلاعات رو خیلی راحت تر بهش میدن و با یه مقدار شوخی خنده ممکنه که اطلاعات جدی‌تری هم بهش بدن. اما برسیم به این عکس، ویشینگ یا فیشینگ. بریم با هم دیگه ببینیم که چه تفاوتی دارن، چه شباهتی دارن. فیشینگ به هر کلاهبرداری اطلاق میشه که در آن کلاهبرداران به عنوان منابع قانونی معرفی میشن و قربانیان را برای تحویل اطلاعات شخصی مجاب میکنن. اما ویشینگ تنها یکی از چند نوع کلاهبرداری فیشینگه، مخصوصا فیشینگ صوتی که از طریق استفاده تلفن یا پیام صوتی صورت میگیره. حالا ما انواع مختلف فیشینگ هم داریم. تا الان با فیشینگ آشنا شدیم. یه اسپیر فیشینگ هم داریم. برای چه کاریه؟ برای زمانیه که یه کلاهبردار یه فرد یا یک سازمان خاصی رو هدف قرار میده. حالا اسمیشینگ هم داریم. از اسمش میتونید حدس بزنید که برای کلاهبرداری با SMS. لینک ها و همین اپلیکیشنه که براتون تو SMS میاد اسمیشینگه. خیلی انواع مختلف از فیشینگ رو داریم. حالا همش اینطوری نیستش که بخوایم اولش رو مثلا یه چیزی بذاریم آخرش یه چی ایشینگی بذاریم بشه مثلا حمله فیشینگ. نه، مثلا ما وایس اوور آی پی داریم که وایس اوور آی پی فیشینگه دیگه، ووشینگ موشینگ نمیشه. ولی همه این حملات زیر مجموعه فیشینگ حساب میشن که 3 تا از مهمتریناشون همینه: وبسایت ها که فیشینگه، SMS ها که اسمیشینگه، اسپیر فیشینگ که برای شرکت ها و دولت هاست کاری نداریم، و ویشینگ که برای تلفونه. یادتون باشه که همه راه ها به یک هدف ختم میشه و اونم چیه؟ با مهندسی اجتماعی بتونه از شما اطلاعات رو به دست بیاره. حالا براتون سوال میشه که ممکنه که این حملات چگونه اتفاق بیفته و اصلا مکانیزم حملهشون چجوریه؟ خب معمولا هکر 2 تا کار رو انجام میده. یک بحث فنیشه، یک بحث مهندسی اجتماعی. بحث فنیش یعنی چی؟ جعل اون شماره‌ای که میخواد به شما زنگ بزنه. اگر شماره های اینترنتی باشه که دیگه خیلی راحت‌تر میتونه این اتفاق بیفته. بخش دوم مهندسی اجتماعیه. چرا؟ چون که سعی میکنه اعتماد شما رو جلب بکنه و ما میدونیم که بالای 80% حملات مهندسی اجتماعی جواب میده. خیلی از ماها اطلاعاتی رو داریم در زمان گفتگوی تلفنی بیان میکنیم که خبر نداریم از این اطلاعات کجاها میشه استفاده کرد. برای همین میاد این دوتا رو با هم میکس میکنه، بخش فنی و مهندسی اجتماعی، و یک بسته حمله رو به شما تقدیم میکنه. تو جای دیگه میاد طرف به عنوان یک کارشناس فنی ظاهر میشه که از طریق یک شرکتی با شما تماس گرفته و یک اطلاعات مهمی رو نیاز داره. و یک روش دیگه هم دارم، اونم چیه؟ این که به عنوان یک پشتیبان کامپیوتر یا هر پشتیبان دیگه با شما تماس میگیرن و یک فوریتی رو به شما القا میکنن که الان داره شبکه فلان میشه، ما میخوایم که اطلاعات شما رو داشته باشیم تا اینکه شما از این اتفاق مثلا در خطر نباشین و بتونیم امنیت شما رو رعایت بکنیم و حفظ بکنیم. این فوریت به شما اجازه فکر کردن نمیده. میبینید که آره اینترنت هم داره قطع و وصل میشه، همینطوری هم که اینترنت ها قطع و وصل میشه، پس سه میزنیم به حرف طرف و شروع میکنیم بهش اعتماد کردن و اطلاعات رو خیلی راحت دادن. حالا اینجا سوال پیش میاد که چجوری میتونیم از حملات فیشینگ جلوگیری بکنیم؟ خیلی ساده است. شما باید حواستون باشه که اگر کسی با شما تماس میگیره، اگر حس کردین که تماسش از یک جایی که فکر میکنید نیست یا بیشتر سرکاری و
یه جوری میشه گفت آداب و اصول و بازی در آوردنه، همونجا قطع کنید، اصلا وارد بازی طرف نشین. با شیرین زبونی نذارید خوابتون بکنن، رو مختون کار بکنن که فردا ندونید که از کجا ضربه خوردین. تمامی تماسایی که نمیدونید از کجاست همه رو بلاک بکنید، جواب ندید و اصلا هیچ شرکتی نمیاد با شما یک تماسی بگیره که شمارش نیفته. یعنی چی؟ یعنی تمامی شرکت ها موظفن که شمارشون رو در اون مخابرات اون شهر و کشور ثبت بکنن. یعنی اگر یک شرکتی به اسم گارد ویژه با شما تماس میگیره، باید رو تلفن شما اون شرکت اسمش بیفته و اگر نیفته مشکل اون شرکته. موظفن که بارها با شما تماس بگیرن، چه از طریق SMS چه وایس میل برای شما بفرستن که شما رو از اون اتفاق آگاه بکنه اگر خبری هست، اگر منتظر چیزی هستین. در غیر این صورت تمامی تماس ها تقلبی حساب میشه، اینو یادتون باشه. یه مورد دیگه هم بگم، این که من بین دوستان میبینم که طرف مثلا به من میگه که چون کانال تو تخصصی من هیچی متوجه نمیشم پس نگاه نمیکنم. کاملا این مورد اشتباهه. اصلا مهم نیستش کانال من تخصصی هست یا نیست، اگر نباشه که باید نگاه کنی، اگر هستم باید نگاه بکنی. چون شما وقتی که یک حمله مثل حمله ویشینگ رو دارید ملاحظه میکنید و باهاش برخورد میکنید، باید بدونین که اصلا چی هست، باید بدونین کسی داره باهاتون شیرین زبونی میکنه، داره از کجا بهتون حمله میکنه. کل حملات فیشینگ بر اساس خطای انسانیه. یعنی اگر روی لینکی کلیک میکنید، همونطور که در برنامه قبلی بهتون گفتم، خطای انسانیه. اگر دارین پای تلفن اطلاعاتی رو میدین صرفا به خاطر اینکه طرف یه مقدار شیرین زبونی کرده و شما رو خام کرده، خطای انسانی شماست و سایر خطای انسانی که باید مراقبش باشی. بچه اگر میخواین که در مورد فیشینگ اطلاعات خوب و کاملی داشته باشین، من یک کتاب دارم که خیلی کامل در موردش نوشته. هر چیزی که فکرشو بکنین تو این کتاب هست. یه دقیقه بیاین بهتون توی کامپیوتر نشون بدم. من این کتابو توی کانال تلگرامم براتون میذارم. بعد از همین ویدیو کانال تلگرام میتونید این کتابم راحت دانلود بکنید. ولی من بهتون نشون بدم که چه سرفصلایی داره که بتونید راحت ازش استفاده بکنید. این کتابی هستش که معمولا این کتابایی که برای اونایی که صفرن نوشته میشه خیلی کتاب پایه‌ای و اساسی و خیلی هم جالبه. اولا که اینو سیسکو یه جوره میشه گفتش که نشر داده و اصلا میتونه خیلی قوی باشه. میان در قسمت جدول محتواش کامل به ما میگه که چی هست، چه نوع تایپ هایی داره، چه پروسسی داره. هر چیزی که شما مد نظرتون باشه رو توی این کتاب میتونید پیدا بکنید. آنچنان هم کتاب سنگینی نیستش، حدوداً 49 صفحه است و شما میتونید از هر قسمتی که دوست داشتین شروع کنید مطالعه کردن. چون من چند تا از بخشاشو نگاه کردم فهمیدم که هر فصلش، هر بخشش جداگونه است. یعنی مثل یک کتاب داستان پشت سر هم نیستش. میتونید خیلی راحت جدا جدا هم بخونید هر تیتری که باهاش حال کردین. یه بخش جدیدی هم دارم اضافه میکنم، بستگی داره که شما چه ویدیوهایی بر من میفرستین. تو این هفته 3-4 تا ویدیو گرفتم از شانس که یکیش خیلی برام جالب بود و گفتم که خب اینو اصلا نمیشه روش ریاکت رفت، نمیشه شورت گذاشت، حیفه که کسی نبینه. برای همین گفتم که بخشی اضافه میکنم به اسم بخش پرده آخر که با هم ببینیم و ازش لذت ببریم. اینو ببینیم میام باهاتون بازم صحبت میکنم. زبان ویندوز چیست؟ C, PHP, Java, HTML. وقتتون تمام. گزینه 4 HTML. گزینه 4 اصولا اومدید که فقط گزینه‌های 4 رو انتخاب کنید، نه؟ اینجوری پیش اومده. اینجوری پیش اومد. پاسخ صحیح گزینه 4. بنابراین پاسخ آره، با HTML نوشتم ویندوزو. یه کامنتی هم گرفتم برای همین ویدیو که خیلی جالب بود. نوشته بود که اول فکر میکردیم که تمامی صحبتایی که موجودی میکنه برای اینکه دختره رو مسخره کنه و دیدیم که نه، جفتشون دارن ما رو مسخره میکنن.
خب دوستان عزیز، خیلی ممنونم که تا اینجا برنامه با من همراه بودین. امیدوارم که از این برنامه و اتفاقاتی که توش افتاد رضایت کامل داشته باشین. مراقب خودتون باشین که توی ارتباطاتتون، توی تلفن، هر جایی که کلا دارید زندگی میکنید و چشم باز میکنید اطلاعات ندید. صحبتاتون رو خیلی کوتاه و فقط در حد همون سوژه نگه داری. حرف اضافه تر زدن یعنی که دیتای اضافه تر دادن و این میشه به ضرر شما. معلوم نیست که، ولی به هر حال یک زمانی بر علیه شما استفاده میشه. مراقب خودتون باشین. برنامه بعد میبینم میخوایم در مورد نفوذ صحبت کنیم، پس حرفایی که اول ویدیو زدم یادتون نره. قربان شما، خداحافظ.